شپشک‌های آردآلود جذب گیاهانی با سطوح نیتروژن بالا و همچنین رشد نرم می‌شوند. در صورت آبیاری و کوددهی بیش از حد گیاهان، این حشرات ظاهر می‌شوند. شپشک آردآلود حشره‌ای از خانواده حشرات بدون زره میباشد که در زیستگاه‌های مرطوب و گرم یافت می‌شود. بسیاری از گونه‌های این حشره آفت محسوب می‌شوند، زیرا از شیره گیاهان گلخانه‌ای، گیاهان خانگی و درختان نیمه گرمسیری تغذیه کرده و همچنین ناقل چندین بیماری گیاهی هستند. شپشک‌های آردآلود فقط در حضور مورچه‌ها آفات جدی هستند، زیرا مورچه‌ها از آنها در برابر شکارچیان و انگل‌ها محافظت می‌کنند. شپشک‌های آردآلود حشرات کوچک بیضی شکل و شیره‌خوار هستند که اندازه آنها بین 2.5 تا 6.5 میلیمتر است. چگونه شپشک‌های آردآلود را نابود کنیم؟ استفاده از روغن چریش. روغن چریش یک ماده طبیعی است که از درخت چریش به دست می آید. هنگامی که طبق دستورالعمل استفاده شود، بر توانایی‌های تغذیه حشرات تأثیر می‌گذارد و به عنوان یک دافع عمل می‌کند. طبق گفته آژانس حفاظت از محیط زیست، روغن چریش برای استفاده در سبزیجات و سایر گیاهان خوراکی و همچنین گیاهان زینتی بی خطر است. شپشک‌های آردآلود را با آب بشویید. شپشک‌های آردآلود را می‌توان با یک جریان ثابت آب از جای خود خارج کرد. در صورت لزوم درمان را تکرار کنید. این راه برای آلودگی‌های ناچیز بهترین گزینه است. توجه داشته باشید. برخی از گیاهان این نوع درمان شدید را تحمل نمی‌کنند. برای گیاهان و درختان جوان از این روش استفاده نکنید. استفاده از الکل ایزوپروپیل. یک گلوله پنبه را به الکل آغشته کنید و روی شپشک‌های آردآلود بمالید که هم آنها را می‌کشد و هم از بین می‌برد. از محلولی که حاوی حد اکثر 70% الکل ایزوپروپیل باشد استفاده کنید و قبل از اینکه آن را روی کل گیاه بمالید، آن را روی یک برگ آزمایش کنید تا مطمئن شوید الکل آن را نمی‌سوزاند. همچنین می‌توانید همان الکل را روی تمام قسمت‌های گیاه خود اسپری کنید تا تخم‌های ریز این حشرات از بین بروند. در صورت لزوم درمان را تکرار کنید. اسپری کردن صابون حشره‌کش. صابون‌های حشره‌کش در بازار موجود هستند. همچنین می‌توانید خودتان با استفاده از مایع ظرفشویی آن را درست کنید. سعی کنید محصولی بدون عطر و مواد افزودنی که ممکن است به گیاهان آسیب برساند پیدا کنید. صابون را با غلیظت ضعیف با آب مخلوط کنید. از یک قاشق چایخوری در هر 4 لیتر شروع کنید و در صورت لزوم افزایش دهید. محلول صابون را روی گیاهان اسپری کنید. استفاده از اسپری حشرات خانگی. به جهت ساخت آفتکش خانگی برای باغ، 1 حبه سیر، 1 پیاز کوچک و 1 قاشق چایخوری فلفل کاین را در یک چند کاره یا مخلوط کن ترکیب کرده و به صورت خمیر درآورید. با 1 لیتر آب مخلوط کنید و به مدت 1 ساعت بگذارید اشباع شود. از 1 پارچه پنیر عبور دهید و 1 قاشق غذاخوری مایع ظرفشویی به آن اضافه کنید. خوب مخلوط کنید. این مخلوط را میتوان تا 1 هفته در یخچال نگهداری کرد. محلول را روی تمامی قسمت‌های گیاه آسیب دیده اسپری کنید. همچنین میتوانید از 1 قاشق چایخوری یا 5 میلی لیتر روغن چریش و 2 تا 3 قطره مایع ظرفشویی استفاده کنید. روی گیاهان تحت درمان خود اسپری کنید تا تمام قسمت‌های گیاه خیس شود. زیر برگ‌ها، تنه و پای گیاه و خلاصه همه جا، حتی سطح خاک گیاه. سعی کنید این کار را زمانی انجام دهید که نور خورشید مستقیم نیست تا گیاه شما در سایه خشک شود و نسوزد. تا وقتی که گیاه شما سرحال نشده است و شپشک‌های آردآلود از بین نرفته اند،
هر هفته این کار را تکرار کنید. با حشرات شکارچی هم کاری کنید. حشرات توری مانند بالتوری، زنبورهای انگلی و یک سوسک که گاهی به عنوان نابودگر شپشک آردآلود شناخته می شود، شکارچیان طبیعی شپشک‌های آردآلود هستند. این شکارچیان بیشتر در فضای باز یا در موقعیت‌های گلخانه استفاده می‌شوند و می‌توانید از خرده فروشان تجاری آنلاین تهیه کنید. استفاده از آفتکش‌های شیمیایی مصنوعی. شماری از حشره‌کش‌های قوی‌تر برای استفاده در برابر شپشک‌های آردآلود تصویب شده‌اند. اما محافظتی که موم روی بدن حشرات ارائه می‌کند می‌تواند اثر بخشی آنها را کاهش دهد. هنگام استفاده از این مواد شیمیایی به ویژه در مکان‌های داخلی احتیاط کنید. آفتکش‌های قوی‌تر درجات مختلفی از سمیت برای انسان و حیوانات دارند. چه چیزی باعث ایجاد شپشک آردآلود می‌شود؟ شپشک‌های آردآلود مجذوب گیاهان خاصی می‌شوند که شیره زیادی دارند و ترجیح می‌دهند از آن تغذیه کنند. درختان مرکبات به ویژه حساس هستند و شپشک آردآلود می‌تواند تهدید جدی برای برخی از محصولات تجاری مانند انبه باشد. شپشک آردآلود می‌تواند تعدادی از گیاهان آپارتمانی به ویژه گونه‌های گرمسیری را آلوده کند. نحوه پیشگیری از شپشک‌های آردآلود. مانند بسیاری از آفات، بهترین کنترل برای شپشک آردآلود پیشگیری است. گیاهان سالم و سرزنده نسبت به گیاهان ضعیف، گیاهانی که در گلدان‌های کوچک قرار دارند و تحت تنش هستند، کمتر در معرض هجوم قرار دارند. به عنوان یک قاعده کلی، مطمئن شوید که گیاهان شما سالم هستند و در وهله اول کمتر احتمال دارد این آفات را جذب کنید. با این حال، شپشک آردآلود می تواند حتی گیاهان سالم را نیز آلوده کند. اغلب آنها با گیاهان جدید وارد می شوند، زیرا گلخانه ها مکان مناسبی برای پرورش آنها هستند. هر گونه یک گیاه جدید خریداری شده را قبل از افزودن آن به مجموعه خود به دقت بررسی کنید. استراتژی دیگری که می تواند به جلوگیری از هجوم شپشک آردآلود به گیاهان شما کمک کند. کاهش تغذیه و آبیاری گاهی اوقات ممکن است از ایجاد شپشک آردآلود جلوگیری کند، زیرا سطح نیتروژن را کاهش می دهد و رشد برای آنها سخت می شود. پاک کردن شاخ و برگ به طور منظم با محلول براق کننده برگ حاوی روغن چریش ممکن است از پیدایش شپشک آردآلود در گونه‌های گیاهی حساس جلوگیری کند. برای گیاهانی که بتوانند چنین رفتاری را تحمل کنند، سمپاشی منظم با فواره‌های آب می تواند از نفوذ حشرات آردآلود جلوگیری کند. برای گیاهان سرپوشیده که بتوانند آن را تحمل کنند، کاهش دمای شبانه تا 15 درجه سلسیوس شپشک‌های آردآلود را که دماهای گرمسیری‌تر را ترجیح می‌دهند منصرف می‌کند. اگر بعد از 2 یا 3 بار مصرف هفتگی حشره‌کش نتوان آلودگی را کنترل کرد، قبل از اینکه شپشک‌های آردآلود به سایر گیاهان خانه‌تان سرایت کنند، گیاهان را از بین ببرید. با راهنمای سبز، با رفتار گیاهان و طبیعت اطراف خود بیشتر آشنا شوید. دوستان، هر سوالی که در زمینه کشاورزی دارید، می توانید در قسمت نظرات از ما بپرسید و نظرات خود را با بقیه به اشتراک بگذارید. برای ویدیوهای بعدی ما را دنبال کنید. تا راهنمای سبزی دیگر، بدرود.